سلام، احوال شما چطورین؟ خوبین؟ ویدیوی قبلی رو دیدید راجع به ساختمان آینه های کروی بود، در مورد آینه مهذب و مقعر، تفاوتشون و ساختمان هاشون توی ویدیوی قبلی با هم صحبت کردیم. امروز میخوایم راجع به رسم پرتوها در آینه فقط مقعر بگیم بچه‌ها. یعنی ببینیم یه آینه مقعر اگر پرتوهاشو موازی رسم کنیم، از کانون عبور بدیم، از مرکز یا حالت کلی به چه شکلی بازتاب میکنه. درس امروز خیلی مقدمه مهمیه برای اینکه رسم تصویر در آینه مقعر رو یاد بگیریم. پس خیلی خوب گوش بدین، حواسا رو خوب جمع کنین، ببینین چی کار باید بکنیم. ببینیم بچه‌ها، ما برای رسم پرتوها در آینه های مقعر چند حالت داریم. یه چند تاش حالت خاصه، یه دونم حالت کلیه که شما دیگه هر مدلی بهتون بده پرتو رو بتونید با توجه به حالت کلی رسم کنید. حالت اول که حالت خاصه، فرض کنیم که پرتو تابش بچه‌ها موازی محور اصلی بتابه به آینه مقعر. اگه یادتون باشه گفتیم آینه مقعر آینه‌ایه که سطح فرو رفتش صیقلی داده شده، سطح برجستش جیوه‌اندود شده، محور اصلی خطی بود که از مرکز و رأس آینه عبور می‌کرد. حالا پرتو تابش من موازی با محور اصلی تابیده شده. اگر پرتو موازی با محور اصلی بتابه، بچه‌ها بازتابشش از یه نقطه‌ای به نام کانون میگذره. تو ویدیوی قبلی گفتیم کانون رو با F نشون میدیم، نقطه‌ایه که شعاع رو نصف میکنه، یعنی درست در وسط فاصله C تا S قرار داره. پس فهمیدیم اگر پرتو تابش موازی محور اصلی بتابه به آینه مقعر، پرتو بازتاب از کانون عبور میکنن. این از حالت اول که خیلی هم حالت مهمیه. اولین حالتی بود که گفتیم پرتو موازی که بتابه بازتابشش از کانون میگذره. حالا بریم دومین پرتو رو بگیم که دقیقاً معکوس اینو میخوام بهتون بگم. یعنی چی؟ یعنی جای پرتوهای تابش و بازتابش رو عوض کنم. بچه‌ها پرتویی که فلشش داره آینه رو نشون میده حتما تابشه و پرتویی که خروج از آینه رو فلشش نشون میده میشه پرتو بازتاب. حالا ببینید من این دفعه میخوام پرتو تابشمو طوری به آینه بتابونم که وقتی داره از محور اصلی عبور میکنه از کانون بگذره. یعنی پرتو تابش الان داره از کانون عبور میکنه، میتابه به چه آینه‌ای؟ آینه مقعر. دقیقاً مثل اینه، فقط فلشتون چی شده بچه‌ها؟ معکوس شده. این خروج از آینه است از کانون، حالا این ورود به آینه است. مطمئناً مثل همین چی میشه بچه‌ها؟ برمیگرده. یعنی موازی محور اصلی حتما پرتو بازتاب میکنه. پس چی شد؟ پرتو تابش از کانون عبور میکنه. می‌نویسیم بازتاب موازی محور اصلیه. پس حالت 1 و 2 دقیقاً عکس هم دیگه بود. حالت سوم که از همه حالت‌ها آسان‌تره اینه که اگر پرتو تابش شما از مرکز آینه مقعر عبور کنه، بازتابشش بچه‌ها روی خودش برمیگرده. دقیقاً روی همین. یعنی دیگه شما پرتوی دیگه‌ای رسم نمی‌کنید. فقط کافیه یه فلش بذارید، بگین چون از مرکز عبور کرده روی خودش هم بازتاب میکنه. پس اگه پرتو تابش از مرکز آینه عبور کند، بازتابش روی خودش است. اینم شد حالت چندم بچه‌ها؟ حالت سوم. اما حالت چهارم که دقیقاً همه چی رو برای شما اثبات میکنه. میتونه یه نفر بپرسه اینا رو از کجا فهمیدی؟ یه جوابی که میشه داد اینه که خب من آزمایش میکنم، پرتوهای مختلف رو میتابونم و بعد بازتابشاش رو نگاه میکنم. اما میشه علمی‌تر و دقیق‌تر هم این سوال رو جواب داد. بگیم حالت کلی که حالت چهارم ماست،
این حالت کلی میگه پرتو تابش تو هر جوری که دوست داری به آینه بتابون. دیگه نمیخواد حتما از مرکز، حتما از کانون یا حتما موازی باشه. هر جوری که دلت خواست بتابون به آینه مقعر. و طبق قانون بازتاب، ما برای قوانین بازتاب اومدیم توضیح دادیم، گفتیم توی همه آینه ها و در تمام سطوح این قانون صدق میکنه. پس الان اگر من بخوام طبق قانون بازتاب اینجا پرتو رو بازتابشش رو بکشم، یادتون باشه بچه‌ها نکته خیلی مهم اینه که اولا مماس رو که رسم کردید اینجا میشه نقطه تابشتون، یعنی نقطه‌ای که پرتو تابش به آینه کروی برخورد کرده، اینو میگیم نقطه تابش. نقطه تابش رو بچه‌ها میایین به شکل خطچین به مرکز آینه کرویتون اتصال میدین، به این میگین بچه‌ها خط عمود. یادتونه با N نشون میدادیم. پس در آینه های کروی یادمون بمونه که خط عمود در آینه کروی خطیه که مرکز آینه رو به نقطه تابش وصل میکنه. وقتی خط عمود رو کشیدید، اینم که پرتو تابشتونه، میایین زاویه تابش رو بچه‌ها پیدا میکنید. هر اندازه که بود، هر چقدر بود، حالا با نقاله میتونید دقیق تر انجام بدین. به همون اندازه هم زاویه بازتابشتون رو میکشین، یعنی آ رو، مثلا اگه این 60 اینم 60، و بعد پرتو بازتابش رو چیکار میکنین؟ رسم میکنین. یعنی طبق قوانین بازتاب من اومدم عمل کردم و پرتو تابش و بازتابش رو به این ترتیب رسم کردیم. حالا این پرتو میتونه از پایین بتابه، برگرده. فقط حواستون باشه خط عمود رو رسم میکنین، یعنی نقطه تابش حالا هر جایی که تابیده شده بود به مرکز آینه اتصالش میدی و بعد زاویه تابش و بازتابش حتما برابره. من اینجا مینویسم آی مساویه با آره، یعنی اینکه اندازه این دوتا زاویه حتما با هم چیه؟ برابره. مثلا عین آینه تخت آلفا و بتا هم میتونیم بچه ها اینجا براش مشخص کنیم. پس من هر مدل پرتویی به شما دادم، شما میتونید طبق قوانین بازتاب رسمش کنید. الان با توجه به حرفی که به شما زدم، شما میتونید بگید چرا وقتی پرتو تابش از مرکز آینه مقعر عبور میکنه بازتابش روی خودشه؟ چرا؟ به این دلیل که شما در واقع نقطه تابش رو که به مرکز اتصال بدید، خط عمود و پرتو تابشتون روی هم منطبق میشه. یعنی اینجا زاویه تابش و بازتابش شما صفره. یادتونه توی آینه تختم میگفتیم اگه عمود بر آینه به تاب روی خودش برمیگرده، اینجا وقتی از مرکز میگذره در واقع بچه‌ها داره عمود میتابه. چون میدونید توی هندسه حتما خوندین که شعاع بر خط مماس در یک دایره عموده. پس این الان شعاع شما به خط مماس عموده، پرتو تابش روی اینه، یعنی زاویه تابش و بازتابشتون حتما باید برابر صفر باشه. پس پرتو روی خودش بازتاب میکنه. یا اینجا مثلا اگه شما از من دلیل بخواین، اینجوری میتونم بهتون بگم خب اگر من نقطه تابش رو وقتی پرتو موازی میتابونه، اینجا میشه نقطه تابشم، به وصلش میکنم به مرکز آینه. نقطه تابش به مرکز که وصل بشه میشه خط عمود. اینجا زاویه تابشمه، اینجا زاویه بازتابشمه. به این ترتیب پرتو بازتاب از خط عمود، از نقطه کانون میگذره. یا اگر پرتو تابش شما از کانون آینه مقعر عبور کنه، چرا موازی برمیگرده؟ دوباره میگم خب دلیلش اینه اگه نقطه تابش رو به مرکز آینه اتصال بدم، یعنی خط عمودم که حرف N نشون بدم، زاویه تابش و بازتابش دوباره باید با هم چی باشن؟ برابر باشن و به این دلیل پرتو بازتاب حالا موازی محور اصلی از این آینه خارج میشه. این شد رسم پرتو در آینه های مقعر با دلیل. 3 حالت خاص گفتیم بهتون، یه حالت کلی. این حالت کلی میتونه هر جایی باشه بچه‌ها، حتما به این شکلی که من کشیدم نباشه. میتونه به رأس بتابه، پایین، بالاتر یا
هر جایی از آینه بتابه فقط کافیه خط عمود رو بکشید، طبق قانون باستا آیا آر برابر رو پیدا کنید و پرتو باستا رو رسم کنید. درس امروز رو بچه ها خیلی تمرین کنید. حتما این شکل رو برای خودتون توی برگه رسم کنید چندین بار. مدام اینو تمرینش کنید که خوب یاد بگیرید، چون در درس بعدی میخوایم حالا پیدا کردن محل تصویر رو بگیم. 6 حالت تصویر در آینه مقعر داریم. اگر اینا رو خوب بلد باشید کارتون اونجا هم حتما چی میشه؟ راحت میشه. پس اینا رو حسابی تمرین کنید تا برای ویدیو بعدی آمادگی داشته باشیم. لایک و کامنت و سابسکرایب فراموشتون نشه. حمایت کنین منو، به دوستاتون منو معرفی کنین. مرسی، متشکرم. خدا نگهدار.